الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون اوقات خوبی را آرزو میکنم. عزیزان، ما داریم در مورد خطاهای رایجی که در روزه ماه مبارک رمضان وجود داره صحبت میکنیم امروز. خطاهایی رو هفته گذشته من یا هفته قبلتر گفتم در این باب، امروز هم تعداد دیگری رو مطرح میکنم. یکی از اشتباهات رایجی که مردم مرتکب اون میشن این هست که عجله کردن در وقت سحر هست، یعنی زودتر از موعد سحر میخورند یا اصلا سحری نمیخورند. و اشتباه دومی که میکنن این هست که افطار رو هم به تأخیر میندازن. این خلاف سنت پیامبر علیه السلام است. پیامبر علیه السلام فرمودند که لا یزال الناس بخیر ما عجل الفطور و اخر السحور. میگه مردم همچنان بر خیرند تا زمانی که مادامی که افطار رو در اول وقت میکنند، یعنی درش تعجیل میکنند و سحر رو تأخیر میندازند. یعنی چی؟ یعنی اینکه همین که وقت دخول شب شروع شد و همین وقتی که روز تموم شد اذان مغرب گفته شد، اول وقت همین که اذان گفته شد روزشون رو میشکنند و باز میکنند و این سنته. اما کسانی فکر میکنند که این گونه اجر و ثواب بیشتری دارند، اونو 1 ساعت با تأخیر یا 2 ساعت یا 10 دقیقه یا 20 دقیقه یا 30 دقیقه. ببینید، ما در همه عباداتمون 2 تا چیز خیلی مهمه. یکی این که یکی برمیگرده به دل ما و قلب ما که درونی هست، یه چیزی دیگه برمیگرده به ظاهر ما. در همه عبادات در ظاهرمون ما مکلف هستیم که پیرو رسول الله علیه السلام باشیم، مکلف هستیم که اطاعت کنیم و تبعیت کنیم از پیامبر اکرم. این ظاهر قضیه است. یعنی در ظاهر این گونه نماز بخونی شما باید مثل پیامبر بخونی. پیامبر فرمود صلوا کما رأیتمونی اصلی. این در ظاهر. یعنی چی ظاهرش؟ یعنی در ارکان و واجبات و هیئات و سنت ها و تمام حالاتش، چطوری پیامبر سجده میکرده، چطوری رکوع، چطوری قیام، چگونه قعود، چه چیزایی رو توی نمازش میخونده و تسبیحاتش چی بوده میگفته، همه اینها رو رعایت کنیم. این ظاهره. اما در باطن باید چیکار کنیم؟ در درون باید اخلاص داشته باشیم و اگه نماز میخونیم لله بخونیم، اگه روزه میگیریم لله بگیریم، هدفمون اجر و ثواب قیامت و رضایت خداوند باشه. این در درونه، در دلمون هست. کسی این رو نمیدونه. کسی نمیتونه اگه 10 نفر رو بیاری همشون روزه باشن، نمیتونی بگی کدومشون روزش قبوله و کدومشون قبول نیست. در ظاهرش، ظاهر همه مثل هم روزه هستن، همه امتناع کردن، ولی چون تو دلشون رو نمیدونی آیا واقعا لله هست، آیا هدف دیگه ای نداره، ما نمیدونیم. همه عبادات هم همینطوره. به خاطر همین پس در هر عبادتی 2 رکن اساسی داره. یک رکن این هست که اخلاص داشته باشیم و برای خداوند و برای اجر قیامتمون عبادت رو انجام بدیم. رکن دوم اینه که تابع رسول الله علیه السلام باشیم، یعنی اون گونه که ایشون عبادت کرده ما همونطور عبادت کنیم. اگه در روزش افطار رو فرموده زود افطار کنید، پس زود افطار کنید. اگه فرموده دیر سحری بخورید، دیر سحری بخورید. بعضیا نصف شب مثلا سحری میخورن، یا بعضیا دیگه همون قبل از اینکه چون نمیخوان بیدار بشن برای سحری، میخوان چیزی میخورن و میخوابن دیگه، در حالی که اجر و ثواب سحری رو از دست میدن. پیامبر فرمود لا یزال الناس بخیر. مردم در خیرن، به خیر هستن، در راه خیر هستن، کارشون درسته مادامی که سحر رو تأخیر میندازن و افطار رو تعجیل میکنند.
یعنی چی تعجیل میکنن؟ یعنی همین که اذان شد اون رو میشکنن، نمیندازن دیر. اگه دیرتر انجام دادی بهش میگن تأخیر و این خلاف سنته. در افطار، در سحر چی؟ در سحر هم میندازی لحظاتی یا دقایقی یا پاسی از وقت رو قبل از اینکه طلوع فجر بشه در اون وقت سحری تو میخوری. حالا نیم ساعت قبل از اون مشغول شروع میکنی به خوردن تا لحظاتی، تا دقایقی قبل از اینکه اذان بگه، یا حتی میتونی تا زمانی که اذان گفته بخوری، هیچ اشکالی نداره. تا لحظه ای که داره میگه الله اکبر شما میتونی بخوری. این بهش میگن تأخیر. اما اینکه بگی نه من نیم ساعت مونده به اذان دیگه بس، دیگه روزمو دیگه نمیخورم و روزم شروع میشه، نه این گونه نیست. این خلاف سنته. سنت این هست که تا آخرین لحظه اجازه داری بخوری، بیاشامی، بخوری، مجامعت کنی، همه اینها تا آخرین لحظه درش جایی. پس یکی از خطاهایی که پیش میاد این هست که مردم خلاف سنت پیامبر اکرم علیه السلام تأخیر میکنن در افطارشون و تعجیل میکنن در سحرشون و این موضوع باید برعکس این باشه. ملاحظه دوم یا خطای رایج دومی که در بحث روزه پیش میاد اینه که بعضی از مردم روزه میگیره، از خوردن و آشامیدن امتناع میکنه، یعنی غذا نمیخوره، آب نمیخوره، از همه مفطرات ظاهری دیگه اینجوری امتناع میکنه، اما از خوردن گوشت مسلمانان، گوشت مرده برادر مسلمانش امتناع نمیکنه. میبینی غذا نمیخوره، آب نمیخوره، ولی در مقابلش غیبت میکنه، نمیمت میکنه، دروغ میگه و حرف ناروا میزنه و به این و اون فوش میده، چشم چرانی میکنه، فقط غذا نمیخوره و آب نمیخوره و الا همه شهوت‌های دیگر رو داره. یعنی فوش دادنش سر جاشه، غیبت سر جاشه، نمیمت سخنچینی سر جاشه، دروغ گفتنش هست، قسم ناحق خوردنش هست، مال مردم رو به ناحق میبره و دیگران رو لعن و نفرین و شتیمت میکنه، همه اینها رو داره، ولی در مقابل خطای رایجی است متاسفانه، نه تنها خطا بلکه کجفهمی است از این عبادت، در حالی که همه عبادات اومدن برای اینکه ما رو اصلاح کنن. خداوند این عبادات رو فرض کرده که ما اصلاح بشیم. عبادات رو فرض نکرده که ما فقط روتینی یک حرکاتی رو انجام بدیم یا یک کارایی رو بکنیم، بلکه این رو فرستاده که اصلاح بشیم. و همون جوری که در حدیث اومده، در آیه اومده، خداوند در قرآن کریم در بحث حکمت روزه میفرماد لعلکم تتقون، تا پرهیزگار بشید. یا پیامبر میفرماد الصوم جنه، روزه سپر است. سپر از چی؟ از آتش جهنم. خب وقتی که طرف مرتکب این همه معصیت میشه، فقط امتناع از خوردن و آشامیدن هیچ کاری از پیش نمیبره. پیامبر در حدیث دیگه فرمود من لم یدع قول الزور والعمل به والجهل فليس حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. فليس لله حاجة أن يدع طعامه وشرابه. این رو امام بخاری روایت کرده که میفرماد اگه کسی که قول ناحق رو، عمل به ناحق رو، جهل و نفهمی رو، بد و بیرا گفتن به دیگران رو ترک نکنه، خدا نیازی به این نداره که غذاش رو و آبش رو و خوردن و آشامیدنش رو ترک کنه. چه نیازی به این نداره؟ یعنی ارزشی نداره، روزه‌ای گرفته که هیچ ارزشی در واقع نداره. و این یکی از خطاها و یکی از بلاهایی است که عبادت آدم رو به هدر میده. عرض کردم تنها این نیست که ما فقط ظاهر رو نگاه کنیم، ظاهر رو رعایت کنیم اما باطن رو رعایت نکنیم. هدف از این عبادت چیه؟ باید اون هدف رو محقق سازیم و این خیلی نقطه بسزا و مهمی هست و باید حتما اون رو به درستی رعایت کنیم. موضوع سومی که وجود داره یا خطای رایج سومی که وجود داره، قبل از اینکه به این خطاهای رایج برم، خطای سوم برم، میخوام بازم تأکید کنم بر این انواع و اقسام گناه ها همه
باید ترک بشن. هدف از روزه تنها امتناع از خوردن و آشامیدن نیست. هدف رسیدن به یک موضوع بالاتری است و اونم این هست که انسان به تقوا و پرهیزگاری برسه. همونطوری که انسان خودش رو عادت داده، طول یک ماه عادت میکنه به این که مدت طولانی امتناع میکنه از خوردن و آشامیدنی که حلال بوده براش، پس باید عادت کنه از امتناع از اعمالی که حرام بوده. ببینید شما در ماه مبارک رمضان امتناع میکنید از چیزی که حلاله. خوردن و آشامیدن در غیر از رمضان حلاله، در بعد از افطارم باز حلاله. خوردن و آشامیدن و هم بستر شدن حلاله بعد از اذان. ولی در طول روز ماه مبارک رمضان ممنوعه، حرامه. تو داری تمرین میکنی به این تا آماده بشی برای اینکه از کارهایی که در اصل حرامه، اصلا شب و روز نداره، شب و روز دروغ گفتن حرامه، در رمضان و در غیر رمضان حرامه، غیبت حرامه، سخنچینی حرامه، تهمت زدن حرامه، فحش دادن به دیگران حرامه، لعنت و نفرین کردن حرامه، حسودی کردن حرامه، کینه حرامه. همه اینها رو که هست باید کنار بذاریم. نه تنها فقط بیایم سراغ این که خوردن و آشامیدن رو ترک کنیم فکر کردیم که روزه گرفتیم. همونطوری که پیامبر اکرم علیه السلام می‌فرماید روزه اعضا و جوارحت باید روزه باشه. چشمات روزه باشه از این که به نامحرم نگاه کنه، زبانت روزه باشه از این که غیبت کنه، دروغ بگه، قسم ناحق بخوره، تهمت بزنه و مسائل دیگه. همچنین دستت از این که کسی رو بزنی، بهش ظلمی بکنی، کار بدی بهش انجام بدی باید روزه باشه. پاهات از این که تو رو ببره به جای بدی باید حتما روزه باشه. دلت باید روزه باشه از این که کینه دیگران رو درش قرار بدی. مغزت باید در روزه باشه از این که فکر کنی در مورد چیزهایی که هیچ فایده‌ای درش نداره. یکی از نشانه‌های موفقیت این هست انسان به چیزی که درش فایده دین یا فایده دنیا نیست مشغول نشه. اگه انسان به کاری مشغول شد که نه برای دینش خوبه نه برای دنیاش خوبه، نشانه این انسان ناموفقیه. انسانی که بهترین سرمایه‌اش که عمرش هست رو از دست میده. خب اینه که باید حتما این موضوع رو در نظر بگیریم. موضوع سوم یا خطای رایج سومی که وجود داره، نه تنها خطا، اشتباه خانمانسوزی که وجود داره. امروز مردم در اسارت گوشی های موبایلشون، اینترنتشون، تلویزیونشون، سریال هایی که نگاه میکنن، برنامه هایی که نگاه میکنن. شبهای رمضان همه تا سحر نشستن یا تا قبل از سحر یا تا قبل از نماز فجر. قبل از نماز میخوابن، نماز صبح رو نمیخونن. اولا شب بیدار بودن یکی از مخالفات اساسیه که پیامبر اکرم علیه السلام بعد از نماز عشا میخوابیدند، استراحت میکردند. بعد در وقت سحر قبل از اون بیدار میشدند، نماز شب میخوندند و وقت سحری هم سحر میخوردن. اما امروز چیکار میکنن؟ در طول روز بیشترین وقت خواب مسلمانان در رمضان توی روز کلا میخوابن. شب چیه؟ همین که یا قبل از عصر بیدار میشن یا بعد از ظهر بیدار میشن، نماز ظهرشون هم فوت میشه، صبحشون هم فوت میشه و یا نمازشون هم فوت نشه ولی خوابشون تو روزه. شبشون چیکار میکنن؟ شبم بیدارن. در چی صرف میشه این بیداری شب؟ یا سریال های تلویزیونی رو نگاه میکنن یا گوشی، هر کسی یه گوشی دستش هست، چت کردن، نگاه کردن به مواقع تواصل اجتماعی دیگه، وقت صرف کردن در این مسائل و خیلی موارد هم پیش میاد که در کار حرام صرف میشه. اینه که گفتم نشانه موفقیت در دین و دنیا اینه که انسان به چیزی مشغول بشه که درش فایده‌ای وجود داره. و پیامبر اکرم علیه السلام دستور دادن، فرمودند که احرص علی ما ینفعک واستعن بالله. تنها این نیست که بفرماید که این رو انجام بدید، فرمود حریص باش، حرص بورز بر چیزی که برات فایده داره.
فایده دین یا فایده دنیا؟ هر دو. هیچ اشکالی نداره تو حرص بورزی، حرص داشته باشی برای اینکه مکاسب دنیا تو به دست بیاری، به شرطی که هدف نشه، یعنی جای دین رو نگیره، جای بتونی اون رو در راه خدا فدا کنی. ولی برای به دست آوردن منافع دنیویت حریص باش. احرص علی ما ینفعک. و برای اینکه حرص بورزی استعین بالله، از خدا کمک بخواه. ببین این حدیث خیلی حدیث با مغزی و معناییه. ما در ماه مبارک رمضان که بهترین وقتیه که در طول سال داریم، حریص نیستیم بر اونی که برامون مفیده. حالا در غیر رمضان که خیلی بدتر، ولی حداقل در رمضان باید حتما حرص بورزیم در این که این عبادت رو به درستی انجام بدیم و لحظه ای از وقتمون رو فدا نکنیم، بلکه همه رو در کار درست بار بریم. پیامبر فرمود من حسن اسلام المرء ترکه ما لا یعنی، از نشانه های کمال و نیک مسلمان بودن ماست که چیزی رو که دردمون نمیخوره ترک کنیم. ترکه ما لا یعنی، یعنی ترک اون چیزی که درش فایده‌ای براش نیست. ما لا یعنی هست یعنی بی فایده هست، بی ثمره هست، ربطی نداره، ما برای اون خلق نشدیم، هدف ما نیست، کار ما نیست، چرا عمرمون رو درش صرف میکنیم؟ شما میدونید چقدر وقت طولانی رو صرف همین گوشی ها میکنیم؟ باید حتما ازش دوری کنیم، مخصوصا در ماه مبارک رمضان. هدر دادن وقت و شب بیداری و روز خوابی در غیر اون چیزی که مفید و فایده هست خطای بسیار بزرگیه که به خودت ظلم میکنی. لحظه لحظه ای رو که در غیر کار خیر صرف کردی پشیمون خواهی شد براش و روز قیامت میگی خدای منو برگردون به دنیا که تا اون رو جبران کنم، ولی دیگه فایده ای نداره که وقت رد شده. به انتهای برنامه امروز رسیدیم. تا برنامه دیگر، وقت دیگر، همه شما را به خدای بزرگ میسپارم. و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.